سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و مزاج و در هر کجای این کره زیبا که زیست میکنید. امروز میخوام در مورد یک آرزوی دیرینه و همیشگی بشر صحبت بکنم، زیبایی و تناسب اندام و خصوصا برای چاقالوهای عزیز و مهربان. عزیزانی که چاق هستن وقتی میخوان لاغر بشن به روش‌های مختلف سعی میکنن به تناسب اندام برسن. خیلی وقتها به خودشون آسیب میزنن، خیلی وقتها کارهای تهاجمی میکنن، معده‌شون رو میرن جراحی میکنن، اسلیو معده میکنن، میرن لیپوساکشن میکنن، میرن رژیم‌های سخت میگیرن برای لاغر شدن، یا اینکه ورزش‌های سختی انجام میدن. خلاصه خودشون رو خیلی زجر میدن و در این کار هم ناکام هستن و اون چیزی که میخوان نمیشن. در نهایت هم میگن عوارض زیادی برای ما داشت. من در این ویدیو میخوام روشی رو خدمت شما بگم که شما اول بدونید چه نوع چاقی دارید و از یک زاویه بسیار جالب شما چاقی خودتون رو درمان کنید. کافیه اول نوع چاقی خودتون رو با این فرمول ها و این روش ها تنظیم بکنید، تشخیص بدید و بعد برید سراغ لاغر شدن اصولی، ساده، بدون عارضه و بدون روش‌های سخت و آزاردهنده. عزیزانی که چاق هستن عمدتاً دو نوع چاقی داریم. دو نوع چاقی به صورت فنوتیپ یا شکل ظاهری. یک تیپ چاقی CB شکل که معمولاً بالاتنه چاق هست و ناحیه صورت، گردن، سینه، بازوها و معمولاً بالاتنه و مقداری شکم چاق هست. و چاقی نوع بعدی چاقی گلابی شکل هست. چاقی گلابی شکل پایین تنه چاق هست، از کمر، رانها، باسن و پایین تنه چاق هست که این چاقی بیشتر در خانم ها این شکلی هستند و چاقی CB شکل عمدتاً در آقایون هست. این دوتا چاقی روش لاغریشون عزیزان بسیار بسیار متفاوته. کسانی که CB شکل چاق هستن اینها یه مزاجی دارن. بر اساس آموزه های طب سنتی عزیزان بنده روش هایی رو که خدمت شما میگم برای لاغر شدن بیش از 50,000 بیمار ویزیت کردم در طول این مدت. این تجربه بسیار جالبی رو که خدمت شما عرض میکنم شما این رو میتونید استفاده بکنید و متوجه بشید که چرا روش‌های قبلی لاغر نمی‌شدین، چون مزاج خودتون رو تشخیص نمیدادید و نوع چاقی خودتون. چاقی CB شکل عزیزان روش لاغر شدنش مبناش کالری هست. اون چیزی که الان خیلی ها دنبالش هستن برای سوزوندن کالری، این که میگن غذاهای کم کالری بخوریم و اینها فقط برای مدل چاقی CB شکل هست و کسانی که بالاتنه چاقی دارن. کسانی که پایین تنه چاقی دارن و گلابی شکل هستن اینها کالری براشون جواب نمیده، یعنی روش هایی که کالری رو میخوان کم بکنن اصلا جواب نمیده و بیشتر توی یک دور غلطی افتادن و روش های غلط. چرا؟ به دلیل اینکه کسانی که چاقی گلابی شکل دارن این افراد متابولیسمشون دچار ایراد هست. متابولیسم این افراد باید تنظیم بشه. متابولیسم یعنی چی؟ یعنی سوخت و ساز، یعنی ماده غذایی تو بدنشون میره نمیسوزه که به انرژی تبدیل بشه، انباشت میشه، در بافت چربی ذخیره میشه. بنابراین من خواهشی که دارم این قسمت صحبتمو یه مقدار بیشتر توجه بفرمایید. من میخوام فرمول به شما بدم، راهکار بدم، خودتون تشخیص بدید. بعد شما این اصول و فرمول رو که داشته باشید میتونید به راحتی خودتون رو اصلاح وزن بکنید به شرطی که تشخیص بدید. اگر چاقی گلابی شکل بود این افراد یه ویژگی هایی دارن. اولا عمدتاً سفید پوستن، عمدتاً افراد حساسی از لحاظ روحی، زود رنجن و ظاهر آرامی دارن ولی درونشون پر غوغا هست. آدمای رازداری هستن، بلغمی مزاجن، در اصطلاح طب سینوی بهشون میگن بلغمی مزاج. اینها در واقع متابولیسمشون ضعیف میشه، سوخت سازشون میاد پایین، بدنشون سرد، دست پاشون یخه خیلی وقتها و این افراد شما اگر برید سراغ روش هایی که متاسفانه باب شده، غذای کم کالری بخور، گوشت سفید بخور، کاهو بخور، رژیم هایی که به اینها میدن واقعا عوارض بسیار ناجوری داره. خیلی اینها شاکی بودن، به ما مراجعه کردن و ما دقیقاً بالعکس عمل کردیم. یعنی چی؟ یعنی اومدیم غذاهای پرکالری به اینها دادیم و سوخت و ساز بدنشون رو تنظیم کردیم و اینها لاغر شدن. بنابراین افرادی که بلغمی مزاجن، سرد مزاجن
و سوخت و سازشون پایینه، بعض وقت کمکاری تیروید هم دارن، خیلی هاشون کمکاری تیروید دارن و پوفالود و در واقع بدنشون هم دچار ورم میشه. خب پس گلابی شکل ها و سیبی شکل ها روش لاغر شدنشون با هم متفاوت هست. برای کسانی که تیپ شخصیتیشون بلغمی هست، از لحاظ خصوصیات رفتاری عرض کردم حساس و زودرنجن، از لحاظ فیزیکی اینها بدن کم‌مویی دارن، معمولا در واقع سفید پوستن، عضلاتشون شله، یعنی بدنشون شل هست و این افراد بلغمی هستن که بایستی تشخیص بدیم اول مزاجشون چی هست. افراد سیبی شکل چه تیپ شخصیتی دارن؟ اینها معمولا دموی هستن، رنگ و روشون سرخ چهره هستن، سرخگونن، پوست قرمزتری دارن، معمولا اینها مدیرن، حس مدیریتی بیشتری دارن و روحیه مدیریتی دارن، دموی هستن دیگه. دموی ها یا بهاری مزاج ها در واقع این تیپی هستن و بالاتنه درشتی دارن، کله گنده هم در اصطلاح قدیم شوخی میکردن میگفتن کله گنده، ممکن دماغ درشتی داشته باشن، کله بزرگی داشته باشن. این افراد بیشتر در آقایون هستن. البته ناگفته نمانه خانم هایی که هورمون های مردانه درونشون بیشتر هست هم دچار این نوچاقی میشن. بنابراین تنظیم این هورمون ها هم کمک میکنه به لاغری. حالا بریم سراغ روش هایی که برای روش هایی که شما میتونید این دو تا چاقی رو از هم دیگه که تشخیص دادید حالا چطوری لاغر بشید و اینها رو به تفکیک خدمت شما عرض میکنم. اول میریم سراغ روش لاغری برای افراد گلابی شکل یا چاقی های گلابی شکل. این افراد عزیزان باعث متابولیسمشون افزایش پیدا بکنه. این خیلی مهمه. سوخت و ساز رو باید زیاد بکنیم. چطوری سوخت و ساز زیاد بکنیم؟ آتش باید در بدنشون زیاد بشه. به زبان بسیار ساده عرض میکنم که چربی اضافی در بدن نمونه. یعنی وقتی که مواد میخورن، مواد غذایی میخورن، گلوکوز مصرف میکنن، کربوهیدرات مصرف میکنن، این تو بدنشون به چربی ذخیره نشه، بسوزه، به انرژی تبدیل میشه و آدم‌های پر انرژی بشن. اینا باید چیکار بکنن؟ برای تنظیم متابولیسم عزیزان یکی از ویتامین‌های بسیار مهم ویتامین دی هست. ویتامین دی باز برای فعال سازیش نیاز به منیزیم داره. در واقع یک دومینویی رو بایستی تو بدن فعال بشه. نیاز هست به اینکه پتاسیم باشه، منیزیم باشه، کلسیم، فسفر و ویتامین دی فعال بشه. وقتی که اینها بودن، بنابراین عزیزان زمانی که کسی کمبود این مواد داشته باشه دچار چاقی میشه. چرا؟ چون متابولیسمش دچار مشکل میشه. خب اگر این مواد کم داشت، همه این موادی که اسم بردم همشون در نمک نچرال و طبیعی موجوده. پس یکی از بهترین لاغر کننده ها برای این افراد خود نمکه. کدوم نمک؟ نمکی که در ویدیوی نمک من گفتم این نمک های نچرال و ارگانیک و تصفیه نشده، نمک صورتی، آبی، نمک های معدنی، نمک هایی که همه این املاح رو داره و مورد نیاز بدن ما هست، نه این نمک NaCl که سدیم کلورید هست و خود سدیم باز عامل چاقی و ورم تو بدن هست. به هیچ عنوان. نمک طبیعی چطور؟ اینها روزی چند بار نمک بچشن، یعنی با نمک پاش دوست باشن، نمک ارگانیک. روزی چند مرحله نمک چشیدن باعث میشه که اشتهاشون کم بشه. چرا؟ چون رطوبت اضافی معده گرفته میشه. این موادی که نیاز داشتن مثل پتاسیم که بسیار مهمه برای تخلیه آب بدن و برای کم کردن ورم‌ها و تورم‌هایی که ناشی از وجود سدیم تو بدن هست. پتاسیم که میاد آب اضافی دفع میشه. نمک چشیدن روزی 7-8 بار، نه زیاد، در حدی که دهان یه ذره شور بشه. چشیدن نمک بسیار عالیه. غذاشون هم خوش نمک بخورن، هیچ مشکلی نیست. این نمک نه فشار خون بالا میبره و نه اون مشکلاتی که برای نمک تصفیه شده هست. این نمک اصلا یک ماده دیگه‌ای هست در واقع میشه گفت. پس یکی از بهترین ها رساندن این ویتامین ها در مواد غذایی که عمده‌اش نمک هست. دوم، مواد غذایی که میخورن این عزیزانی که چاقی گلابی شکل دارن بایستی مواد غذایی گرمی بخش و پر انرژی باشه. مثل چی؟ مثل خرما، مثل ادویه. زمانی که غذا میپزن فلفل بریزن. فلفل باعث میشه که سوخت و ساز بره بالا، بدن گرم بشه و اجازه نده چربی اضافی در بدن انباشت بشه.
مثل عسل، مثل کشمش، مثل توت خشک، تمام قندها. باز در ویدیو جداگانه من گفتم این قندها رو مصرف بکنید، این قندها هیچ عارضه‌ای نداره، برعکس قند و شکر سفید که نتیجه عکس داره. قندهای طبیعی باعث لاغری میشن به اندازه خورده بشه. متابولیسم بدن رو دیگه چی تنظیم میکنه؟ خواب. مورد بعدی برای لاغر شدن عزیزان ساعت خواب هست. این خیلی مهمه. اگر میخواین چربی سوزی خوبی داشته باشید، تایم خواب مهمه. خواب حدود ساعت 10 شب باعث چربی سوزی میشه. اگر از 12 شب به بعد بخوابید، سیستم متابولیسم شما دچار اختلال میشه. یک. دوم، صبح. خواب صبح باز خودش چاق کننده هست. یعنی خواب صبح، خواب در واقع اون موقع طلوع آفتاب، اون موقع اگر بیدار باشید اتفاقا بدن گرم میشه، دوباره متابولیسم تنظیم میشه و خواب اون موقع بدن رو سرد میکنه و پف میاره، ورم میاره در اصطلاح عامیانه. خواب ظهر باز تنظیم کننده هست برای متابولیسم و میتونه کمک بکنه به لاغر شدن افراد. پس عامل بسیار مهم خواب هست. غذا رو هم که گفتم غذاهای گرمی بخش و مورد بعد غذاهای سردی بخش کم کالری عزیزان برای این افراد جواب نمیده، مثل گوشت مرغ، مثل توصیه میکنم به خوردن گوشت سفید، خیار، کاهو، غذاهای کم کالری. اینها به هیچ عنوان من به این تیپ آدم ها، این تیپ شخصیت های چاق، یعنی شاقی های گلابی شکل توصیه نمی کنم، چون متابولیسمشون در واقع افت پیدا میکنه و اتفاقا ممکنه لاغر بشن در اثر کم خوردن، ولی لاغر مردنی میشن. یعنی چی؟ یعنی انرژی ندارن، عصبی ان، دچار ریزش مو میشن، دچار عوارض زیادی که این نوع روش‌های لاغری به همراه داره. بنابراین من اصول کلی رو در این ویدیو میگم عزیزان، شما خیلی راحت میتونید با یه سرچ ساده در سایت دکتر گرین لایف یا روش‌هایی که خودمون در این چنل گفتیم، یه برنامه غذایی برای خودتون بذارید که بتونید غذاهای پرکالری رو در رژیم غذایی داشته باشید و لاغر شید. بخورید، خوب بخورید و لاغر شید. این نکته‌ای هستش که در این ویدیو من خدمت شما عزیزان میگم. میخوایم بریم سراغ لاغری بعدی. قبلش کامنت شما و لایک شما کمک میکنه به روحیه تیم ما برای رسوندن مطالب بیشتر. ممنون از کامنت های پرمهر شما. چاقی سیبی شکل، چاقی که بالاتنه درگیر هست، چاقی که بیشتر در واقع گوشتی هست در اصطلاح عامیانه، بافت ها سفت‌تر هست، خیلی بافت نرمی ندارن، بافت بدنشون سفت هست و سرخرو هستن و یه مقداری در واقع قرمزی و خون و اینها درشون بیشتر دیده میشه. این چاقی دموی یا چاقی سیبی شکل هست. حالا اینا رو چطور لاغر بکنیم؟ این افراد عزیزان باعث غذاهای کم کالری بخورن. اینها نباید گوشت زیاد بخورن. دسته اول گوشتای گرم بخورن، اشکال نداره. چاقای گلابی شکل، گوشتای قرمز، گوشت شتر براشون خیلی خوبه. ولی این دسته افراد گوشت ماهی بخورن. این دسته افراد بیشتر غذاهای گیاهی بخورن. توصیه من اگه میخوان سریع و راحت لاغر بشن، علاوه بر اون نکات در واقع عمومی که همه چاق‌ها باید رعایت بکنن، خوب جویدن و یه مقداری فعالیت بدنی، یه مقداری در واقع کاهش استرس و کم کردن کورتیزول و هورمون‌های استرس، این مطالب خاص این گروه هست که چیکار بکنن؟ ناهارشون رو تعویق بندازن، ناهار رو یه سالادی مصرف بکنن، ناهار رو میوه بخورن و این خیلی کمک میکنه به این گروه، به این دسته از کسانی که چاق هستن. من به راحتی تضمین میکنم شما بعد از 1 ماه حدود 5 تا 8 کیلو وزن کم میکنید اگر ناهار رو دم غروب بخورید، یعنی نزدیک عصر و اون تایمی که گرسنه میشید. اون تایم رو چطوری پر بکنید؟ با نوشیدنی، با سالاد و میوه‌جات، خصوصا نوشیدنی. یکی از اون مسائلی که اشتهای کاذب رو از بین میبره مصرف نوشیدنی ها هست. نوشیدنی با یه مقداری کشمش میتونه کمک بکنه و اشتها و اون در واقع گرسنگی شما رو برطرف میکنه و خوردن سالاد و میوه‌جات که این کمک میکنه به کاهش وزن شما عزیزانی که سیبی شکل هستن، بالاتنشون چاق هست، اگه میخوان لاغر بشن باید که کالری رو مبنا قرار بدن، یه مقدار ورزش بکنن، غذاهای کم کالری رو بیشتر استفاده بکنن، یک دوره 1 ماهه برای خودشون قرار بدن که تو این یک دوره در واقع اکثر غذاهاشون گیاهی باشه، غذاهای حیوانی، تخم مرغ، لبنیات و اینها رو کمتر استفاده بکنن.
حالا میخوام یک سری نکات عمومی رو بگم که برای لاغر شدن خیلی کاربرد داره. عزیزان، برای لاغر شدن بعضیا میرن سراغ ورزش های سخت میکنن. خود ورزش کردن، ورزش های سنگین اتفاقا انرژی بدن رو کم میکنه و اون جایی که بدن باید انرژی داشته باشه برای چربی سوزی، خصوصا کبد که بایستی چربی ها رو تبدیل بکنه، چون میدونید قند رو به چربی و چربی رو به قند و سوخت کبد در واقع عهده‌دارش هست و اگر کبد دچار ضعف بشه نمیتونه این کار رو انجام بده. عزیزانی که کبد چرب دارن دچار چاقی هم خیلی وقت میشن. چرا؟ به خاطری که کبد دچار اختلال شده. بنابراین ورزش سنگین توصیه نمی‌کنیم. ورزش‌های بسیار ساده و ورزش‌هایی که تعریق به همراه داشته باشه براشون خوبه. در ویدیوی ورزش من خیلی نکاتی گفتم در خصوص اینکه چه نوع ورزشی برای چه مزاج مناسب هست، میتونید ببینید. و خیلی ها بعد از اینکه ورزش رو رها میکنن میبینید دوباره چاق میشن. چرا؟ به خاطر اینکه اون ورزش اثر موقتی داشته. بنابراین برید سراغ روش‌های اصولی. بنابراین اگر چاقی گلابی شکلی دارید، شما غذاهای کم کالری رو باید بردارید از رژیم غذایی خودتون. اگر لبنیات خورید، خیلی ها میرن سراغ لبنیات، میگن شیر ناشتا بخوریم، شیر صبحگاه یا آب پرتقال بخوریم. برای چاقی های سیبی شکل اشکال نداره، ولی برای چاقی های گلابی شکل عزیزان این باعث اتفاقا سردی معده و اتساع معده و حجم معده میشه. پس باعثی این افراد در ناشتا غذاهای گرمی بخورن. عزیزانی که چاق هستن، موضعی چاقی شکم دارن، ببینید عزیزان چاقی خیلی وقتا نفخه، یعنی بعض وقتا افراد شکمشون داره یک نفخ و تورمی هست. چرا؟ چون غذاهای خمیری، غذاهای نشاسته‌ای مثل ماکارونی، مثل نان بدون سبوس خوردن یا شکر سفید خوردن، این باکتری های رودهشون در واقع تولید گاز کرده و یه ورمی روی بدنشون هست. و من بیماری داشتم که خیلی، یعنی شما نگاهش می‌کردی بعد یه دوره میگفتی حداقل 10 کیلو وزن کم کرده، در صورتی که اینجوری نبود، فقط 3 کیلو وزن کم کرده بود. چرا؟ سایز کم کرده بود به دلیل نفخ زیادی که داشت. بنابراین چاقی بعضی وقت به خاطر نفخ زیاده. یه ویدیو داریم در مورد نفخ، ببینید، دستوراشو گفتم. یه مورد دیگه هست، بعضی وقت آب بدن زیاده، یعنی فرد دچار تورم تو بدن که سدیم بدنش زیاده. این باید پتاسیم بخوره تا آب بدن زیاد بشه. بهترین ماده‌ای هم که پتاسیم داره نمک طبیعی هست که گفتم خدمتتون. یه مورد دیگه هست که فرد چربی بدنش زیاد هست. این چربی باید سوخته بشه. سوزوندن چربی عزیزان نیاز داره به تنظیم متابولیسم. تنظیم متابولیسم در یه ویدیو جداگانه باز توضیحات کاملی دادم، ولی شما با همین چیزایی که ساده‌ای که گفتم، غذاهای پرکالری، استفاده از نمک طبیعی، در طی روز بین 7 تا 8 بار نمک چشیدن، کمی ورزش و استفاده از بعضی از مواد غذایی چربی سوز. موادی هستن چربی سوزن مثل سرکه که در ویدیو سرکه گفتم بهتر چطوری استفاده بکنید. سرکه ترشی سرکه میتونید استفاده کنید. کرفس که چربی سوزه، جوانه هایی مثل جوانه ماش که چربی سوز هست و یک رژیم غذایی که تمام ویتامین هایی که بدن ما نیاز داره داخلش باشه. چرا؟ چون کمبود ویتامین ها اثر میذاره روی متابولیسم و متابولیسم رو کم میکنه. بنابراین برای تامین ویتامین ها هم میتونید به سایت دکتر گرین لایف مراجعه بکنید و سایتی هستش که هم مقالات علمی خوبی داره، هم محصولات ارگانیک رو به سرتاسر کشورهای جهان میفرسته و عزیزان خیلی زحمت میکشن، پشتیبانی میکنن و تیم بسیار خوبی هست. و یکی از اون محصولاتی که خیلی عالی هست برای تنظیم متابولیسم نمک آبی هست که فقط در ایران موجوده و این نمک آبی یکی از اون، میتونید سرچ بفرمایید، مواد بسیار غنی داره که کمک میکنه به تنظیم متابولیسم. از داخل سایت میتونید تهیه بکنید. چنل دکتر جاوید هم در تلگرام هست، اگر دوست داشتین سوالاتی داشتید به اونجا مراجعه بکنید در تلگرام. عزیزان ما پاسخگوی شما خواهند بود. ممنون از همراهی شما عزیزان. خدا نگهدار، شاد و سالم باشید.